حسین جان با قربان این جسم پاکت، حسین جان با قربان این جسم پاکت، رسیده برادر به لب جان زینب، رسیده برادر به لب جان زینب. عزیزم حسینم سلیمان زینب، عزیزم حسینم سلیمان زینب، عزیزم حسینم سلیمان زینب. حسین جان چه شد قاسم تازه داماد، حسین جان چه شد قاسم تازه داماد، ابوالفضل علمدار قهرمان زینب، ابوالفضل علمدار قهرمان زینب. عزیزم حسینم سلیمان زینب، عزیزم حسینم سلیمان زینب، عزیزم حسینم سلیمان زینب. برادر چه شدن و هم جعفر تو، برادر چه شدن و هم جعفر تو، چه شد از قرین و گلستان زینب، چه شد از قرین و گلستان زینب. عزیزم حسینم سلیمان زینب، عزیزم حسینم سلیمان زینب، عزیزم حسینم سلیمان زینب. فتاده روی خاک تنی از غر تو، فتاده روی خاک تنی از غر تو، فلک بوس بردار ز تن جان زینب، فلک بوس بردار ز تن جان زینب. عزیزم حسینم سلیمان زینب، عزیزم حسینم سلیمان زینب، عزیزم حسینم سلیمان زینب. حسین جان به قربان این جسم پاکت، حسین جان به قربان این جسم پاکت، رسیده برادر به لب جان زینب، رسیده برادر به لب جان زینب. عزیزم حسینم سلیمان زینب، عزیزم حسینم سلیمان زینب، عزیزم حسینم سلیمان زینب. حسین جان چه شد قاسم تازه داماد، حسین جان چه شد قاسم تازه داماد، ابوالفضل علمدار قهرمان زینب، ابوالفضل علمدار قهرمان زینب. عزیزم حسینم سلیمان زینب، عزیزم حسینم سلیمان زینب، عزیزم حسینم سلیمان زینب. برادر چه شدن و هم جعفر تو، برادر چه شدن و هم جعفر تو، چه شد از قرین و گلستان زینب، چه شد از قرین و گلستان زینب. عزیزم حسینم سلیمان زینب، عزیزم حسینم سلیمان زینب، عزیزم حسینم در مدینه نجف کاظم عینی، در مدینه نجف کاظم عینی، یا که در کربلای حسینی، یا که در کربلای حسینی، بر سر نقش گلهای حیدر، بر سر نقش گلهای حیدر، یا کنار بدنهای به سر. السلام ای صاحب ازایی، السلام ای صاحب ازایی، یوسف
فاطمه در کجایی یوسفی فاطمه در کجایی زایر بر تن جد مظلوم زایر بر تن جد مظلوم یا زنی با صبر خون حلقم حنجرش را بباسی چو زینب میشوی از غریبی لبالب السلام علیکی صاحب ازایی السلام علیکی صاحب ازایی یوسفی فاطمه در کجایی یوسفی فاطمه در کجایی یا که در کنج مقتل نشینی یا که در کنج مقتل نشینی زائر مادر خسته هستی ای گلی فاطمه جان فدایت ای گلی فاطمه جان فدایت میکنم از دل و جان صدایت السلام علیکی صاحب ازایی السلام علیکی صاحب ازایی یوسفی فاطمه در کجایی یوسفی فاطمه در کجایی زائر بر تن جد مظلوم زائر بر تن جد مظلوم یا زنی با صبر خون حلقم یا زنی با صبر خون حلقم حنجرش را بباسی چو زینب حنجرش را بباسی چو زینب میشوی از غریبی لبالب السلام علیکی صاحب ازایی السلام علیکی صاحب ازایی یوسفی فاطمه در کجایی یوسفی فاطمه در کجایی یا که در کنج مقتل نشینی یا که در کنج مقتل نشینی زائر مادر خسته هستی ای گلی فاطمه جان فدایت ای گلی فاطمه جان فدایت میکنم از دل و جان صدایت السلام علیکی صاحب ازایی السلام علیکی صاحب ازایی یوسفی فاطمه در کجایی یوسفی فاطمه در کجایی السلام علیکی صاحب ازایی السلام علیکی صاحب ازایی یوسفی فاطمه در کجایی یوسفی فاطمه در کجایی اجرکم الله بر محمد و آل بیت محمد صلوات